مسئله مکرر مطرح شده. یه مسئله اینه که هستن یا نیستن، یه مسئله اینه بگن یا نگن. عرض کردم تو روایت داره که اومد به حضرت عرض کرد که یا امیرالمومنین. حضرت گفتن نگو. به حضرت صادق علیه السلام گفتن نگو. گفت مگه شما امیرالمومنین نیستید؟ روایت ظاهرش اینه که چرا هستیم، اما این صفت خاصه. یه روایت دیگه داره به حضرت عرض کرد، حضرت حجت عجل الله فرجه شریف ظهور که میکنن بهشون یا امیرالمومنین میگن؟ حضرت فرمودن نه، به حضرت حجت هم نمیگن، چون این خاص علی بن ابی طالبه صلوات الله علیه. خلاصه علی کل این گذشت، مکرر صحبت شد.